مامان هیچ وقت لباس عروس نپوشیده بود، حتی روز عروسیش. یعنی عمه کوچیکم نذاشته بود که بپوشه. گفته بود ما مادرمون مریضه و جا واسه این تشریفات نداریم فعلا. و با همین بهونه‌های الکی یه عمر حسرت رخت سفید عروس پوشیدن و گذاشته بود به دل مادر تازه عروس من. بچه‌تر که بودم موقع بافتن موهام برام از اون موقع‌ها میگفت که حتی نذاشته بودن بره آرایشگاه و براش مشاطگر آورده بودن خونه. دست میکشید توی موهامو با خنده تعریف میکرد که چقدر دلش میخواسته روز عروسیش موهاشو شینیون کنه، تاج عروس بذاره، اما مشاطگر پیر و اختصاصی خانواده پدری بلد نبود و کلی با اتوموی قدیمی کف سرشو سوزونده بوده تا موهای موجدارشو فرتر کنه. یه وقتایی که به شوخی میگفتم مامان بذار از نو برای تو و بابا یه عروسی مفصل بگیرم که لباس عروس و شینیون و تاج عروس و آرایشگاه و کلی مهمون و بزن به کوب داشته باشه. میخندید و میگفت دیگه خیلی دیره. میگفت توی زندگی هر آدمی یه حسرتای کوچیکی هستن که هیچ وقت از یاد نمیرن. هیچ وقت آتیششون توی دل آدم خاموش نمیشه. دردشون فراموش نمیشه. تا ابد حسرت میمونن. میگفت درسته الان دیگه اون جوون 18 ساله نیستم که واسه یه لباس سفید اونقدر ذوق و شوق داشته باشم و برام مهم باشه. اما بعد این همه سال بار حسرت اون روز روی دوش دلمه. میگفت بعضی حسرت‌ها شاید خیلی کوچیک و سطحی به نظر بیان، اما اندازه اقیانوس عمیقن، غرق میکنن آدمو. راستشو بخوای این روزا بیشتر فکر میکنم به مامان، به حسرتاش، به عمه کوچیکم، به کاراش، به خودم، به تو، به حسرتای کوچیکی که تا ابد تو دلم میمونن. به حسرتای کوچیکی که خیلی بزرگن.